سیل خطرناک است و می تواند باعث مرگ شود. اما شما می توانید برای اینکه آماده باشید آمادگی بگیرید. خطرهایی که متوجه شما هستند را بشناسید. با شاروالی خود در مورد عمق و ارتفاع سیل در منطقه تان مشورت کنید. با افرادی که برای مدت طولانی در این منطقه زندگی کرده اند صحبت کنید. متوجه به بالا آمدن و جریان آب در هنگام بارندگی شدید باشید. اگر بیمه در دسترس است، بررسی کنید که فعال بوده و شما را در صورت خطرات سیل تحت پوشش قرار می دهد. برای کمک عاجل نیو ساوت ولز SES را به شماره 132-500 زنگ بزنید یا در شرایط ایمرجنسی تهدید کننده زندگی به 3 زنگ بزنید. اگر برای تماس با نیو ساوت ولز SES به زبان خود به کمک نیاز دارید، با خدمات ترجمانی شفاهی و کتبی به شماره 131-450 تماس بگیرید و آنها می توانند با شماره 132-500 تماس بگیرند و برای شما ترجمه کنند. بیاد داشته باشید این نکات به شما کمک می کند تا آماده شوید.